دوست دارید این بمب انرژی رو برای کودکانتون آماده کنید؟ پس با من همراه باشید. آموزش امروز حلوای خرماست که خیلی مقوی و سالمه. سلام دوستان، به میس فود خوش اومدین. امروز در خدمتتونم با آموزش حلوای خرما که بمب انرژی هستش و سرشار از ویتامین. خب دوستان، احتیاج داریم برای حلوای خرما به موادی شامل 500 گرم خرما، 1/2 پیمان آرد، 1 قاشق چایخوری دارچین و 4 قاشق غذاخوری روغن و مقداری آب جوش برای پوست کندن خرماها. بریم برای آماده کردنش. خب میریم سراغ تکنیک پوست کندن خرماها. خب اگه شما پوست خرماتون رو نگرفتید اصلا مشکلی نیست، چون موقع پخت پوستشون نرم میشه و اصلا احساس نمیشه. من چون حلوای خرمام دورنگ میشه اصلا سلیقم نیست و از این تکنیک استفاده میکنم حتما. خب مقدار آب جوش رو روی اونا میریزم تا سر خرماها رو بگیره. اینجوری هستش هم به راحتی جدا میشه. خب به اندازه 30 ثانیه تا 1 دقیقه وقت میدیم که پوست خرماها جدا بشن و ما بتونیم اونها رو به راحتی پوست بگیریم و هستش رو جدا کنیم. خب بعد 30 ثانیه تا 1 دقیقه زمانی که به خرما دادیم، بستگی به نوع خرمای شما داره، اونها به همین راحتی جدا میشن. و هستش هم خیلی راحت جدا میشه. خب به همین روش پوست و هسته خرما رو جدا کنید. خب من خرماهام رو پوست گرفتم تا حلوای 1 دستری داشته باشم و بریم سراغ پخت حلوا. خب زیر گاز رو روشن میکنیم و در دمای متوسط قرار میدیم و آردمون رو در محیطابه میریزیم. خب دوستان، آردمون رو هم میزنیم روی شعله گاز در حدی که بوی خامیش گرفته بشه و اصلا نیاز نیست آرد قهوه‌ای یا خیلی تیره بشه، همین که طلایی بشه کافیه. خب آرد من تغییر رنگ داد. روغنمون رو بهش اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم. خب وقتی به این شکل رسید خرمامون رو بهش اضافه میکنیم. در این مرحله دارچین رو هم اضافه میکنیم. سیرش رو کم میکنیم و همینطور هم میزنیم تا مخلوط بشن. خب دوستان، در این دستور پخت برخلاف دستور پخت های دیگه حلوای خرما اصلا نیاز نیست که اون رو میکس کنید یا با گوشکوب بکوبید، چون اگر در آبجوش قرار داده باشید خرماها
به خودی خود کمی نرم هستن و مخلوط کردن اونها در مایتابه خیلی راحت هستش. ببینید چقدر سریع نرم شدن. خب همراهان میس بود، شما میتونین به حلواتون در این مرحله ارده، گردوی خرد شده، بادام خرد شده و پودر هیل و یا گلاب اضافه کنید. من در این آموزش قصد دارم ساده ترین نوع پخت حلوای خرما رو بهتون آموزش بدم. خب دوستان، اگر حلوای شما به درستی مخلوط نشد، شما میتونید در این مرحله 3 قاشق آب یا گلاب اضافه کنید که این هم دلخواه هستش. خب بعد از اضافه کردن آب یا گلاب با پشت 1 قاشق اونها رو به این صورت مخلوط کنید. خب حلوای ما کاملا مخلوط شده. سفیدکی نداره. خب دوستان، حلوای خرمای ما آماده است و اگر قصد تزیینش رو دارید باید اون رو گرماگرم تزیین کنید و اینکه این حلوا قابلیت ریخته شدن در قیف رو نداره. خب شما میتونید این حلوا رو کاتر بزنید یا در قالب قرار بدید. اگر در قالب قرار دادید، قالبتون رو چرب کنید، حلوا رو درون اون قرار بدید و فشار بدید تا یک دست بشه و 4-5 ساعت درون یخچال قرار بدید. اما من میخوام که اون رو گوله گوله کنم و در کپسول های روغنی بذارم و یا در تارت های آماده حلوا. خب بریم که آموزش تزیینش رو هم ببینیم. خب دوستان، من دستام رو چرب کردم، مقداری از حلوا رو برمیدارم، اون رو یک دست میکنم و گوله میکنم. خب یک کپسول برمیدارم و اون رو در کپسول قرار میدم. خب دوستان، حلواهای ما هم آماده شد. من حلواهام رو آماده کردم. اونها رو تعدادش رو با پودر قند و دارچین تزیین کردم، تعدادش رو با ترافل های نقره‌ای و طلایی و خلال پسته. خب دوستان، شما میتونید حلواهاتون رو قبل از اینکه داخل کپسول های روغنی و یا تارت های آماده حلوا بذارید، اونها رو در پودر نارگیل و یا دارچین و یا پودر قند و یا ترافل های خیلی ریز بغلتونید تا جلوه زیباتری پیدا کنن و اینکه خوراکی های مناسبی میشن برای بچه ها و اینکه بسیار مقوی هستن. خب اگر از این آموزش خوشتون اومد، لایک، شیر، کامنت، سابسکرایب یادتون نره و اینکه تو کامنت ها بگید برای بچه ها چه خوراکی هایی درست میکنید. تا آموزش دیگه، خدا نگهدار.